سلام به دلهای مهربون و شکموتون. توی این کانال با غذاهای سنتی و ترفندهای خفن حال دلتون رو میخوام خوب کنم. اگه عاشق غذاهای مامانپزید سابسکرایب کنید که کلی قراره خوشمزه بازی کنیم. دیزی کباب تابعی، مواد لازم برای 2 نفر: 300 گرم گوشت چرخ کرده، 2 عدد پیاز متوسط، گوجه، 2 عدد متوسط یا 3 عدد ریز، 1 قاشق چایخوری نمک، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه، نصف قاشق چایخوری پودر سیر، 1 قاشق چایخوری سماق، 1.5 قاشق غذاخوری رب. خب دوستان عزیز، پیاز بی پدر مادر رو رنده میکنیم با رنده ریز. کاملا هم آب پیاز در میاد دیگه. حالا باید آب پیاز رو بگیریم تا چشممون از حدقه در بیاد، تا جایی که دیگه پیاز آب نداشته باشه. خب دوستان، چشمام از سوزش افتاد، دارم دیگه همه چی رو واضح میبینم. میرسیم به مابقی غذامون: گوشت، پیاز، ادویه ها رو با هم مخلوط میکنیم، نمک، فلفل، پودر سیر و سماقمون رو با موادمون مخلوط میکنیم و کاملا ورز میدیم. به مدت 3-4 دقیقه ورز میدیم. وقتی که گوشتمون به نقطه رسید که دیگه به دستمون نمیچسبید، روی کاسه‌مون رو یه سلفان میکشیم و به مدت 20 دقیقه تا نیم ساعت داخل یخچال میذاریم تا گوشت خودشو بخواد بگیره. من گوشت رو از داخل یخچال برداشتم، کف تابم میندازم و کاملا میخوابونم کف تابه تا جایی که هیچ ترکی رو من داخل گوشتم نبینم. حالا میام با کفگیر گوشتامو از همدیگه جدا میکنم به اندازه‌ای که دوست دارم. حالا شما هر جوری که دوست دارید. من دوست دارم شطرنجی بکنم، شما میتونید کلاً یه برش بیشتر نزنید یا اصلا میتونید برش نزنید دیگه. این نظر شخصی خود شماست. تابمو به مدت 20 دقیقه تا نیم ساعت روی گاز میذارم، با حرارت خیلی کم میذارم که بپزه تا گوشتم به رنگ سفید بخواد در بیاد. خب کباب تابعی من به رنگ سفید تقریبا در اومده. بعد ببینید اون کاتایی که من دادم باعث میشه خیلی راحت من بتونم با کفگیر از هم دیگه گوشتا رو باز بکنم که وسط گوشتام کاملا بخواد بپزه. حالا توی این مرحله من سس کباب رو میخوام آماده کنم. یه مقدار روغن میریزم و یه قاشق رب اضافه میکنم و کاملا میذارم که ربم تفت داده بشه. حواستون باشه که ربتون نسوزه چون طعم غذا رو خراب میکنه. یه مقدارم بهش آب جوش اضافه میکنم.
خب بعد از 5-6 دقیقه که سس ربم رو به کبابم اضافه کردم، درب تابه رو ور میدارم و حالا نوبت گوجه هاست که گوجه ها رو بخوام اضافه بکنم و کاملا توجه داشته باشید. میبینید که بافتای گوشت هم به رنگ قرمز در اومده و این کباب تابه‌ای دیگه بافتش خشک نیست، بافتش نرم و لطیفه. خب دوستان، اینم از دیزی کباب من. امیدوارم که لذت برده باشید. اگه دوست داشتید کانال رو حتما ساب بکنید، اون زنگوله بغلش رو بزنید تا به محض آپلود شدن ویدیو جدید با خبر بشید. دوستتون دارم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.